سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو یک مینی پروژه رو برای نمایش تاریخ و زمان پیاده سازی میکنیم. من نیاز به 2 لیبل دارم برای نمایش زمان و تاریخ. پس اونها رو تعریف میکنم، درون روت قرار میدم، تکستش رو فعلا خالی میذارم و یک فونتی هم اینجا در نظر میگیریم، ایریال، و سایزش رو هم میذاریم 15 و میگیم time label dot pack. پد وای هم اینجا در نظر میگیریم 10. فکر میکنم خوب باشه. خب حالا همینو کپی میکنیم و اینجا date label و خب حالا نیاز به یک تابع دارم تا زمان و تاریخ رو نمایش بدم. def display date time. از کتابخونه تایم میخوایم استفاده کنیم، پس اون رو هم ایمپورت میکنم. حالا اینجا ما باید اول زمان رو به دست بیاریم. برای ساعت میگیم که time.strftime و حالا اون کد مورد نظرمون رو وارد میکنیم. اینجا برای دقیقه و ثانیه هم کد مناسبش رو قرار میدیم. ببینید اینجا حالا من یک لینکی رو از قبل آماده کردم. هر کدوم از کدهایی که وارد کنیم حالا اون زمان معادلش رو به ما میده. به عنوان مثال اگر من از A اسمال استفاده کنم، اینکه چه روزی از هفته هست رو با این فرمت به من نشون میده. اگر A بزرگ A کپیتال استفاده کنم به صورت کامل اون روز رو به من نشون میده و به همین شکل. ببینید اینجا برای ساعت من از I استفاده کردم و اینجا هم گفته که ساعت رو به صورت 12 ساعته به من نشون میده، یا M برای دقیقه هست و به همین شکل. خب این از این. حالا برای نمایش میگیم که time label dot config و مقدار تکستش رو میخوایم آپدیت کنیم که من اینجا از f-string استفاده میکنم و میگم که ساعت 2 نقطه دقیقه و 2 نقطه ثانیه. این از این. حالا یک بار برنامه رو اگر اجرا کنیم میبینیم که اینجا چیزی رو به ما نشون نداده. چرا؟ چون این تابع رو ما اصلا فراخوانی نکردیم. من میام این پایین اول تابع رو کپی میکنم و میام اینجا یک بار تابع رو کال میکنم و برنامه رو اگر اجرا کنیم میبینیم که زمان رو داره به ما نشون میده. حالا بریم سراغ نمایش تاریخ. و یک نکته دیگه ای که هست اینجا، ببینید برای ساعتمون با فرمت 12 ساعته است و ما الان نمیدونیم که این 11 که گفته قبل از ظهر یا بعد از ظهر. برای اینکه این مشکل رو هم حل کنیم میایم اینجا چیکار میکنیم؟ میگیم که time.strftime و درصد p. خب این از این. همزمان تاریخ رو هم اینجا مشخص کنیم. البته این باید سینگل کوتیشن باشه. خب برای نمایش تاریخ اینجا میگیم که config و تکستش رو میخوایم تغییر بدیم. میتونیم مثل نمایش زمان هر کدوم رو به صورت جدا به دست بیاریم و اینجا قرار بدیم، یا اینکه بیایم اینجا یکم اگر بیایم پایینتر این قسمت، ببینید گفته که اگر x اسمال رو وارد کنید تاریخ رو با این فرمت به ما نشون میده. حالا ما هم از همین استفاده میکنیم. اگر فرمت دلخواه خودمون رو هم خواستیم میتونیم هر کدوم از این کدا رو استفاده کنیم. خب پس میایم اینجا میگیم که تکستش برابره با time.strftime و درصد x. خب این از این. یک بار دیگه برنامه رو اجرا میکنیم و میبینیم که به درستی داره به ما نشون میده. من میخوام یک مقدار فونت این رو بزرگتر کنم، یعنی سایزش رو، و رنگ بک‌گراند لیبلم با روتم یکسان باشه و حالا این قسمت آپدیت شدن زمان رو هم درست کنیم. خب من سایزش رو میذارم 25 و اینجا این کد رنگی رو کپی میکنم و بک‌گراند این 2 لیبلامو تغییر میدم. و خب چون رنگ تیره هست من رنگ متنش رو هم یک رنگ روشن‌تر میذارم تا نمایش بهتری داشته باشه.
خب یک بار دیگه برنامه رو اجرا میکنیم، میبینیم که آره الان خیلی بهتر شد، ظاهر زیباتری داره. و حالا میخوام زمان رو هم آپدیت کنم. اینجا ما تابع رو یک بار اجرا کردیم و زمان رو در لحظه اجرای این تابع به ما نشون داده. برای اینکه بتونیم زمان رو آپدیت کنیم یکی از این ویجتامون رو انتخاب میکنیم، فرقی نمیکنه تایم لیبل یا دیت لیبل. به عنوان مثال من میگم time label dot after، یک متدی داریم به نام after که دو تا ورودی از ما میخواد. دو تا مقدار رو باید وارد کنیم. اولی زمان هست بر حسب میلی ثانیه که من میگم 1000 میلی ثانیه، معادل همون 1 ثانیه هست. و آیتم دوممون یک تابع هست که میگیم display date time. میخوایم این تابع رو در واقع هر 1000 میلی ثانیه یا همون 1 ثانیه برای ما اجرا کنه. ما با استفاده از این متد افتر میتونیم تابعی رو هر زمانی که دوست داشتیم اجرا کنیم، یعنی هر چند ثانیه یک باری که خواستیم اون رو اجرا کنیم. یک بار دیگه اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینیم که اینجا زمان داره برای ما آپدیت میشه. و این از این. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.